انا لله و انا الیه راجعون. البته بنده به فارسی صحبت میکنم، امیدوارم که عمده علما قصد تصدیق و اساءه ادب نداشتم در جمع بزرگان و علمای گرامی و بزرگواران محترم در پاکستان، اما با توجه به اهمیت مرحوم برای جمهوری اسلامی ایران من وظیفه خودم رو میدونم که یه چند کلمه‌ای در خصوص ایشون به اختصار فقط یادآور خاطراتشون باشم. در مورد شخصیت و صفات حمیده اون بزرگوار که عملاً اینقدر گفته شده و در واقع اینقدر عیان هستش که حاجتی به بیان نیست و در واقع به نوعی به قول ما تو ایران زیره به کرمان بردن هست. دو تا ویژگی رو ما در ایران از مرحوم قاضی سیدنیاز همیشه ازش یاد میکنیم. در واقع هر جا که نیاز به شور حسینی بود، ایشون پرشورتر از هر فردی شور حسینی داشتن و انرژی و فعال بودن و در حوزه ترویج معارف اسلام و مکتب امام جعفر صادق علیه السلام مهمترین پیرو عملی اون بزرگوار بودن. ایشون در واقع خب علما همه اطلاع دارن که احیای اسلام از زمان امام جعفر صادق علیه السلام به شیوه علمی پیگیری شد. یعنی آن حضرت علاوه بر این که به طور علمی از طریق حوزه ها معارف رو به صورت علمی تبیین کردند، شاگردان بسیاری پرورش دادند و این شاگردان به مرور به اقصانقاط جهان رفتند و خودشون منشأ خیر شدند. مرحوم قاضی نیاز در واقع خود ایشون هم به نوعی عملکردشون تو حوزه آموزش به این شکل بوده. خدماتی که ایشون در قم و شخصیت‌هایی که ایشون در قم پرورش دادن برای ما همیشه جای تقدیر هست. ایشون همزمان با انقلاب اسلامی همپای دیگر مسلمانان آزادیخواه همگام با ملت ایران بودند. ایشون حتی در زمانی که صدام حسین تجاوز کرد به خاک ایران در خط مقدم و در جبهه جنگ حاضر شدند. ایشون در اوج اختناقی که استخبارات عراق تسلط خبری بر تمام مرزها داشتند، در همون ایام این جسارت و ریسک رو به خودشون دادن که از مرزهای سوریه وارد عراق و عتبات بشن. در مورد قضاوت ایشون در ایران، خب ایشون 18 سال اگر اشتباه نکنم آقا قاضی بودن در ایران. در ایران قاضی شدن به این سادگی نیست، یعنی یک سلسله امتحانات و گزینش‌های بسیار سنگینی داره و مصاحبه‌های خیلی سختی داره. اولا کسی که در ایران قاضی میشه در سطح مرحوم، اون شخص قطعا یک نابغه‌ای هستش که تسلط به همه امور اسلامی، شرعی و قانونی داره. در پاکستان هم خب ما 2 سال گذشته، قریب به 2 سال گذشته، سردار شهید سلیمانی رو داشتیم که خب برای عموم مسلمانان منطقه شناخته شده هست و ایشون در واقع به شکل ناجوان مردانه‌ای ترور شدن. در اون زمان مرحوم قاضی نیاز اینجا یک اجتماع اعتراضی خیلی بزرگی مدیریت کردن و به نوعی این برای نه تنها جمهوری اسلامی ایران، برای کل کشورهای مسلمان منطقه جای تقدیر داشته. خب من عرض دیگه‌ای ندارم، فکر کنم در همین حد هم بیشتر از اندازه خودم صحبت کردم
من مجددا تسلیت عرض میکنم فقدان این عالم فرهیخته رو به حضرت آیت الله سید حافظ نیاز و فرزندان ایشون عرض کنم خدمتتون که و به همه علما و مسلمین منطقه و جهان تشکر میکنم برای شادی اون روح مرحوم سلامت خاطر.